کیمیا خاتون، دختر خونده مظلوم مولانا که زیر کتک‌های شمس در سکوت مولانا کشته شد. بهتاور اما واقعی. مظلومیتی که نه کسی دیدش و نه تو تاریخ ثبتش کرد. سلام، تو این ویدیو میخوایم کتاب کیمیا خاتون نوشته سعید قدس بنیانگذار محک رو براتون معرفی کنیم. این کتاب داستان زندگی کیمیا خاتونه و هدف خانم قدس هم اینه که توجه افراد به ظلمی که به زنها تو جامعه های سنتی میشه رو در قالب یه رمان تاریخی بیان کنه. بعد از خوندن این کتاب آدما دو دسته میشن، یا به شدت از این کتاب خوششون میاد یا به شدت بدشون میاد. آدم‌هایی که مولانا رو قدیس میدونن و مبرا از هر اشتباهی از این کتاب بدشون میاد، اما افرادی که آدم‌ها رو خاکستری میبینن عاشق این کتاب میشن. که با توجه به اینکه این کتاب بعد از چاپش 12 ماه توی صدر کتابای پرفروش بوده و تا الان بیش از 44 بارم تجدید چاپ شده، نشون دهنده اینه که مردم از این کتاب بیشتر خوششون اومده. کتاب به زبان انگلیسی و ترکی هم ترجمه شده که تو ترکیه هم خیلی پرفروش بوده. اسپویل هم نداره چون همه داستان زندگی شمس و مولانا رو میدونن. حالا بریم سراغ کتاب و نکاتی که خانم قدس سعی کرده توی کتابش به ما بگه. داستان کتاب از مادر کیمیا خاتون کرا خاتون آغاز میشه که همسر اولش محمد شاه و حاصل این ازدواج یک دختر به نام کیمیا خاتون و یک پسر به نام شمس الدینه. مولانا هم از ازدواج اولش گوهر خاتون دو پسر داره، علاءالدین و بهاءالدین. خانواده کرا خاتون در خانه باغ روستایی و آزاد زندگی میکنن، اما خانواده مولانا خانواده مذهبی و مقید به قواعد شرعی هستند. مولانا مفتی و واعظ شهره و کسیه که به خشک مذهبی در قونیه معروفه. کرا خاتون و مولانا با هم ازدواج میکنن و کرا خاتون به قواعد مذهبی خانه مولانا پایبند میشه و این پایبندی زندگی کیمیا خاتون رو هم تحت تاثیر قرار میده. کیمیا خاتون وقتی تنها یک دختر بچه است وارد خانه مولانا میشه. از اینجای داستان معضلات دختری که در یک خانواده خشک مذهب بزرگ میشه در قالب داستان کیمیا خاتون بیان میشه. اولین مسئله‌ای که مطرح میشه مسئله محرم و نامحرمیه که در خانواده هایی که مذهب خشکی دارن تابوه و حتی برای کودکان خردسال هم سختگیری میشه و یک علامت سوال بزرگ برای کودک ایجاد میشه و با گفتن کلماتی مثل خدا ناراحت میشه، عذابت میده و غیره احساس گناه و عذاب وجدان در کودک به خصوص دختران به وجود میارن، بسیار قبل از اینکه کودک بفهمه اصلا گناه و عذاب چیه. در کتاب علاءالدین و کیمیا کودکانی هستن که با هم همبازی هن و وقتی که دایه‌شون میفهمه که اینا با هم بازی میکنن به شدت برخورد میکنه و به دختر میگه که گناه بزرگی کردی و باید توبه کنی و این به قدری در ذهن کیمیا خاتون میمونه که بعدها هر اتفاقی براش میفته ناخودآگاه ربطش میده به این گناه و همش فکر میکنه که خدا داره برای گناهش، یعنی همبازی شدن با علاءالدین، ازش انتقام میگیره. مثلا وقتی کیمیا چند سال بعد به بلوغ میرسه و در رخت خواب خودش خون میبینه، احساس گناه شدیدی میکنه که این اتفاق به خاطر توبه نکردنش از همبازی شدن با علاءالدینه و احتمالاً تا صبح خواهد مرد. جالبه که مسئله گناه یک مسئله مشترک در تمام ادیان ابراهیمیه و این ادیان بر اساس گناه و عقوبت ناشی از گناهی که بنا شدن. مثلا دین مسیحیت بر اساس گناه اصلی که آدم انجام داد و از بهشت رونده شد و مسیح عقوبت اون گناه رو کشید بنا شده. مسئله دومی که در کتاب خیلی قشنگ شرح داده میشه و واقعا تمامی زنان ایران زمین میتونن باهاش همدردی کنن مسئله بلوغ کیمیا خاتونه. همطور که گفتیم حس گناهی که به کیمیا خاتون بابت همبازی شدن با علاءالدین داده بودن به قدری زیاد بود که وقتی در بستر خودش خون میبینه احساس میکنه که در حال عقوبت کشیدن به خاطر گناهشه و باید توبه میکرده. جالبه که امروزه هم چیزای واقعا بدوی در این باره میشنویم، مثلا اینکه بدن زن در حالت عادت ماهیانه نجس و آلوده و ناپاکه که درسته که شنیدنش به یک عادت برای زنان تبدیل شده، اما بار روانی بسیار زیادی داره. باید دونست که عادت ماهیانه یک مسئله طبیعی برای بدن زن هست، همونطور که ریش درآوردن و کلوف شدن صدا برای یک پسر در دوران بلوغش طبیعیه و کاش یاد بگیریم که بدن و وقایعش رو به رسمیت بشناسیم
و بابتش احساس شرمندگی نکنید. مسئله بعدی که در کتاب بررسی شده مسئله کودک همسریه. شمس یک پیرمرد 67 ساله و کیمیا یه دختر 17 ساله است. کیمیایی که علاقه‌مند به علاءالدین شده متوجه میشه که شمس روزی اون را از مولانا خواستگاری کرده و مولانا بدون اطلاع کیمیا به شمس جواب مثبت داده. خانم قدس به زیبایی تمام احساسات یک دختر نوجوان که قراره با یک پیرمرد هم بستر بشه رو توضیح میده. گونگی شدید، اینکه اصلا نمیدونه داره چه اتفاقی میفته، ترس شدید، احساس بی پشت و پناهی، عدم درکش توسط شمس و غیره. شمس 50 سال از کیمیا بزرگتره. نمیتونه تمایلات جنسی یک دختر جوان رو برآورده کنه و براش کافی باشه. شمس که نمیتونه برای کیمیا کافی باشه، تقصیرها رو به گردن کیمیا میندازه و بهش شک میکنه که به علاءالدین تمایل داره و اجازه نمیده که از خونه خارج بشه و خونه میشه زندان یک دختر 17 ساله. تهمت‌های ناروا به کیمیا شروع میشه و در نهایت هم اوج وحشیگری یک مرد در قبال یک زن یعنی آزار فیزیکی شروع میشه و کیمیا کتک میخوره. دردناکترین قسمتش سکوت مولانا در قبال این کتک هاست. در نهایت شکاکی شمس و سکوت مولانا تا جایی ادامه پیدا میکنه که کیمیا زیر کتک‌های شمس میمیره. داستان غم‌انگیزی که متاسفانه در کشور ما هم شایع و وجود داره و هیچ قانون و عرف و شرعی جلوشو نمیگیره. بعد از انقلاب قانون ممنوعیت ازدواج دختران زیر 18 سال برداشته میشه و حداقل سن ازدواج به 9 سال میرسه. متاسفانه هیچ آمار رسمی برای خشونت‌های خانگی در ایران وجود نداره و صرفاً باید به آمارهای غیر رسمی اکتفا کرد. برای اینکه بدونیم وضعیت زن در ایران به چه شکله، یه خلاصه‌ای میگیم. قبل از انقلاب قانونی به نام قانون حمایت از خانواده تصویب شد که طی اون ازدواج دختران زیر 18 سال ممنوع شد. به زنان حق رأی داده شد و مردان نمیتونستن بیش از یه زن داشته باشن و همچنین بدون اجازه دادگاه نمیتونستن زنشون رو طلاق بدن. بعد از انقلاب قانون حمایت از خانواده جزو اولین قوانینی بود که لغو شد. حداقل سن ازدواج به 9 سال کاهش پیدا کرد و پدیده کودک همسری ایجاد شد. نکته جالب این که این تغییر حداقل سن اول از همه به خانواده‌های فقیر ضربه زد. ازدواج دختران کم سن و سال معمولاً در خانواده‌های فقیر رایجه و معمولاً هم به مردهایی با اختلاف سنی زیاد شوهر داده میشن که موجب ترک تحصیل دخترها، قرار گرفتن در معرض خشونت‌های خانگی، بارداری در سن کم و مرگ در اثر عوارض بارداری و بدتر از همه ترومای حاصله از رابطه جنسی یک کودک با یک مرد بالغ قرار میگیرن که یک رابطه صرفاً یک طرفه و خشونت باره. جالبه که از نظر روانشناسی تمایل به رابطه با کسی که زیر 13 سال داره یک اختلال روانشناسی به اسم پدوفیلی یا تمایل به رابطه با کودکانه، اما در کشور ما قانونی برای مقابله باهاش وجود نداره. مسئله قتل کیمیا خاتون هم بسیار ما رو یاد قتل‌های ناموسی میندازه که در کشور در جریانه و متاسفانه هیچ قانونی هم برای جلوگیری ازش تصویب نمیشه. طبق قانون 301 مجازات اسلامی اگر فردی توسط پدر یا اجداد پدریش کشته بشه قصاص نداره و همین سبب قتل ریحانه آمری متولد سال 77 در کرمان، رومینا اشرفی متولد سال 85 در تالش، هایده حسن‌زاده دختر 16 ساله سردشتی و موارد دیگه از فرزندکشی بدون مجازات شده. علاوه بر اون قانون 630 مجازات اسلامی که رسما مجوز قتل یک زن توسط مردش رو صادر میکنه و طبق اون هرگاه مردی همسرش رو با مرد اجنبی مشاهده کنه و علم به تمکین زن داشته باشه میتونه اونها رو به قتل برسونه که همین سبب قتل‌های پر افتخاری به نام قتل‌های ناموسی شده. مردانی که با افتخار به اسم غیرت و ناموس زنهاشون رو میکشن و کسی هم جلودارشون نیست. بارزترین نمونهش هم مونا حیدری متولد 83 که در 17 سالگی توسط همسرش سر بریده شد و سرش در خیابون‌ها گردونده شد. قتل فاطمه بریحی دختر 19 ساله، مبینا سوری دختر 16 ساله و بسیاری دیگه که به خاطر سانسور شدید خبری هیچ اطلاعاتی ازشون نداریم. در واقع داستان کیمیا خاتون داستان تک تک دختران این سرزمینه که مورد اجحاف به خاطر زن بودنشون واقع شدن. امیدوارم که به زودی شاهد تغییرات اجتماعی برای حقوق زنان باشید. در انتهای کتابم میخوایم یکم درباره خانم سعید قدس نویسنده کتاب بگیم. خانم قدس در سال 30 در شمیران به دنیا آمد
و از کودکی تو محیطی فرهنگی رشد کرده بود و با شعرهای حافظ و مولانا آشنایی زیادی داشت. خانم قدس در دانشگاه تهران در رشته جغرافیا با گرایش سیاسی قبول شد و بعد در اداره دخانیات مشغول به کار شد و بعدش هم در وزارت صنایع و معادن به عنوان کارشناس روابط بین الملل مشغول به کار شد. سعیده قدس بعد از به دنیا آوردن 2 فرزندش متوجه شد که نمیتونه هم کار کنه و هم فرزندداری کنه. به خاطر همین از شغل خودش استعفا داد. 2 سال بعد از تولد فرزند دومش کیانا متوجه شد که فرزند 2 سالش یه تومور تو کلیه‌اش داره و اگه عمل نشه جانش در خطره. بعد از دیدن دردهای کیانا ایده شکل‌گیری محک به ذهنش رسید. سعیده قدس برای آزمایشات دخترش به آلمان سفر می‌کرد و اونجا با مؤسسه آشنا شد که به خانواده‌هایی که کودک سرطانی داشتن کمک میکردن و احساس کرد که ایران هم به چنین جایی نیاز داره. خانم قدس بعد از تحقیقاتش متوجه شد که بزرگترین مشکلی که خانواده‌های کودکان سرطانی باهاش دست و پنجه نرم میکنن هزینه بالای سرطانه و به این شکل محک متولد شد. امروزه بیش از 25 سال از تولد محک میگذره و 25,000 کودک سرطانی تحت پوششش قرار دارن. خانم قدس الگوی بسیاری از افراد توی ایرانه و تو سال 2008 از طرف نشریه وال استریت جورنال به عنوان 50 زن برتر جهان معرفی شد. کتاب کیمیا خاتون هم توی سال 83 توسط ایشون نوشته شد که فروش زیادی داشت و به چاپ 44 رسید و 12 ماه در صدر آثار پرفروش بود. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.